درود بر شما دوستان عزیز. من متیو هستم و این هم از جلسه بعدی از آموزش پايتون به فارسی. خب امروز با کامپرهینشن شروع میکنیم. کامپرهینشن. خب کامپرهینشن چیه؟ ما با یک لیست شروع میکنیم. اگر بخوایم این لیستمون رو که داریم رو توی لیست دیگه قرار بدیم، به یک فور لوپ نیاز داریم. خب و الیمنت ها رو توی لیست جدید قرار بدیم، جا n و print که بزنیم my list به ما اعداد رو میده. خب این رو اگر بخوایم توی کامپرهینشن استفاده کنیم چجوره؟ کامپرهینشن به ما میگه خب my list 2 یه لیستی داریم، بعد توی همون لیست یه فور لوپ داریم and این یعنی خود اعداد رو توی خود لیست میخونیم مستقیما nums و n رو توی پشت سر فور میخونیم و اینجا که print my list 2 خب میبینیم مثل همه. خب این از این. حالا اگه بخوایم هر کدوم از ایندکس هامون رو به ضرب در خودش کنیم، مثلا 1 ضرب در 1، 2 ضرب در 2، 3 ضرب در 3، چجوریه؟ my list باز یه لیست نیاز داریم که خب اینجا for n in nums، بعدش my list append و n ضرب در n print my list. اجرا میکنیم 1 4 3 1 4 9 و تا الاخر. خب اینو توی کامپرهینشن میخوایم استفاده کنیم. میایم my list 2 بگیریم، لیست رو بازم مستقیم داریم for n in nums. خب الان لیست قبلیمون رو خوندیم و میایم اینجا n ضرب داره n. خب الان چی شد؟ اینو اومدیم لیست رو خوندیم و جوابشو نتیجهشو دادیم به خود لیست مستقیما print my list 2 و اینجا میبینیم بازم مثل قبلی است. خب حالا اگر بخوایم شرطی داشته باشیم توی لیستمون، اینجا for n in nums if n بخش پذیر باشه بر 2. درسته؟ خب اینجا my list append n رو میدیم، یعنی تمام اعدادی که فقط بخش پذیرن بر 2 به ما بدم print my list. ببین 2 4 6 8 و 10 رو به ما دادیم. اینو الان تو کامپرهینشن استفاده کنیم میشه بازم مستقیما لیست میدیم، بعدش میاد یه for نیاز داریم for n in nums، بعد if nمون بر 2 بخش پذیر باشه. ببینید وقتی باید مساوی از 0 هم باشه، چون که ببینید مدولو همون جوری که گفتیم تقسیم میکنه و اگر این باقی موندشه باید باقی موندش 0 باشه که بخش پذیر بر 2 باشه. خب بعد اینجا میایم نتیجه رو میدیم and print my list 2. می‌بینیم مثل همه. خب حالا اگر تو در تو باشه چطور؟
اینو از این یک for داریم، بعد letter in A B C D و یه for دیگه داریم نام in range 4 از 0 تا 4 برامون بشماره و توی لیست جدید میذاریمش append. خب توی ست میذاریمش نام print میزنیم my list. میبینیم هر کدوم از المنت ها رو خونده و ترکیب کرده با اعداد لوپ دوممون آ با 0 آ با 1 تا تمام حرف ها رو بخونه و تمام اعداد رو. خب اینو الان تو کامپرهینشن چجوریه؟ my list to خب اینجا یه for داریم letter in A B C D و for num in range 4. خب بعد جواب این دوتا رو توی پرانتز میذاریم این letter و num. الان اینو اگر پرینت کنیم همون جواب رو باید به ما بده. میبینیم بله دوتا اینم که باز کنیم دوتا جواب یکسان هستن و این عملیات رو توی یک خط فقط نوشتیم. خب اگر حالا چیز داشته باشیم دیکشنری داشته باشیم دیکشنری هم میشه. اینجا من دوتا لیست آماده کردم. خب نیم و ما اگر بخوایم یک دیکشنری درست کنیم با ست باشه یعنی از زیپ استفاده کنیم. زیپ یعنی چی؟ زیپ میاد هر ایندکسی رو با ایندکس 0 لیست اولمون با ایندکس 0 متغیر دوممون مچ میکنه. چجوری؟ میریم یکی انجام بدیم. خب زیپ اینجا names و heroes بعد اینجا خب اینجا ما به یک لیست نیاز داریم. میتونیم لیست هم مستقیم بدیم فرقی نداره. لیست شه اجرا کنیم میبینیم هر دوتا رو توی ست گذاشته یک ست گذاشته. خب این از این. حالا ما میخوایم توی کامپرهینشن استفاده کنیم. چه جوری؟ ما میایم توی دیکشنری این از این my dic گفتیم با چیز نشون میدیم. خب for name ببینید hero in zip بعد names بعد heroes. خب ببینید دوستان اینجا چون که دو تا خروجی داره دو تا متغیر بهش دادیم. اینجا میشه my dic. اولین اگر بخوایم یک دیکشنری درست کنیم اولین میشه کلیدمون دومین بعد از مساوی اینجا میشه ارزشمون. ببخشید
خب اینجا name میشه و hero. اینجا هم که print بزنیم دیکشنریمون رو درست میکنه. اجرا میکنیم ببینیم بله این دیکشنریمون رو درست کرده. خب اینم از دیکشنری. ما میتونیم دیکشنری هم درست کنیم. حالا ست چجوریه؟ ست هم میریم براش. خب اینم از این. خب حالا ست ما برای ست یه لیست داریم. خب که تکرار زیاد توش هست. بعد my ست که درست بخوایم کنیم یه ست خالی داره با پرانتز نشونش میدیم. ست و پرانتز. خب میاد for and in nouns بعدش my set add میزنیم. اینجا append نداره چون که set با add میشه. بعد اینو میذاریم که من اینجا خب بعد یه تب بزنیم. خب print my set. ببینید 2 3 4 ببین تکرار رو در آورد. خب حالا اینو توی چیز انجام بدیم. توی کامپرهینشن. این از این میشه my set 2. خب اینم از n for n in nouns. بعد print میزنیم my set 2. این میشه میبینید دقیقاً مثل همه و تکرار رو در آورد. خب الان جنریتور چجوریه؟ جنریتور اصلا چیه؟ ببینید ما از yield استفاده میکنیم. yield یکی از جنراتورها است. yield تقریبا مثل return ولی قطع نمیکنه فانکشنمون رو. مثلا اینجا اگر ما به لیستش نیاز داریم لیست جدید رو میذاریم. خب اینو میذاریم def gen nouns. خب این از این for and in nouns. خب yield n به n. ببینید همون return تموم میکنه فانکشنمون رو ولی yield تموم نمیکنه و کاربردهای خیلی زیادی هم داره. اگر مثلا نخوایم فانکشنمون تموم بشه مثل الان مثلا جنراتور یک فانکشن میدیم بعد اجرا میکنیم فانکشنمون رو nouns. خب اینجا بعد اگر بخوایم ما فانکشن رو بخونیم باید از for loop استفاده کنیم. for I in my generate. خب بعد print هم براش میزنیم میشه I اینجا. خب بله اینجا اومده my generator. آره ببینید همه رو به توان 2 کرده. 1 4 9 16 25 الی آخر. خب اینجا مشکلمونه. خب درست شد. این 36 49 تا الی آخر. حالا اینو توی کامپرهینشن استفاده کنیم. چجوریه؟ my generator 2
توی پرانتز n ضرب در n for n in nums 2. خب بعد میایم بخونیم for، ببین چقدر کوتاه‌تر شد اصلا، e in my generator 2. خب print I اجرا میکنیم و بله اینم شبیه اونه. خب دوستان امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب و شیر یادتون نره. بزرگترین حمایت رو از ما میکنید. تا درودی دیگر.